سلام دوستای گلم، خوش برگشتین. اینجا استدیوی نقطه است. من مدیم براتون قصه میخونم. این لحظه که دارم براتون ویدیو میگیرم شب بعد از 2-3 روز هوای گرم و آفتابی ما الان یه بارون خیلی آروم و قشنگ داریم. من نمیدونم صدای بارون رو میتونید بشنوید یا نه، ولی یه شب با حاله که نه چندان سرده، اصلا سرد نیست و بارون داره میباره و من به شدت دلم هوای پاییزو کرد. من عاشق پاییزم. دلم خواهد روزا تون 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 بگذره، لحظه ها تون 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 رد بشن و فصل پاییز از راه برسه. الان این لحظه، این حس حالا من یاد پاییز انداخت و خیلی دلتنگ پاییزم. همونطوری که میدونید ما قصه شازده کوچولو رو شروع کردیم. اگر دوست دارید از اول قصه همراه ما باشید، لطفاً ویدیوهای قبلی رو گوش کنید، ببینید و لذتش رو ببرید. دوستشون داشتین لایکشون کنید، سابسکرایب کنید و ما رو به دوستاتون معرفی بکنید. ما تا صفحه 49 شازده کوچولو رو خوندیم، ولی حالا من برای دوستایی که جدید به جمعمون اضافه شدن یه خلاصه ای رو تا الان میگم که بدونید که ما چیکار کردیم و تا کجا پیش رفتیم. شازده کوچولو یه اخترک خیلی کوچولویی داره، عین خودش کوچولوه و اون توی اخترکش بود و یه گل خیلی قشنگی هم داشت. تصمیم گرفت گل کوچولوشو بذاره تو اخترک کوچولوشو جهانهای دیگر رو کشف بکنه و سر میزنه به دونه دونه اخترک‌ها و سیاره هایی که سر راهش هستن. بهتون پیشنهاد میکنم حتما ویدیوهای قبل رو نگاه کنید، توش پر از اتفاقای خوبه، پر از سوالهای کوچولو ولی عمیقه. شازده کوچولو سیاره‌ها رو تجربه میکنه تا میرسه به سیاره جغرافیدان. اونجا جغرافیدان بهش میگه همه این اخترکایی که داری میبینی کوچولو کوچولو هن. من بهت پیشنهاد میکنم که بری سیاره زمین رو ببینی. سیاره زمین کرور کرور آدم داره، انقدر ستاره، انقدر کوه داره، انقدر دریا داره، انقدر بیابان داره و به شدت بزرگه. یه تصویر خیلی عظیمی رو برای شازده کوچولو مجسم میکنه و اونو راهی سیاره زمین میکنه. شازده کوچولو میاد و به سیاره زمین میرسه و توی بیابون از فضا فرود میاد و اولین چیزی که میبینه یک ماره و ما الان داریم گفتگوی ما رو میخونیم، با هم دیگه میخونیم و ببینیم که چه اتفاقی در راهه. تا اونجایی میرسه که مار میخواست شازده کوچولو رو نیش بزنه، دور پاش میپیچه ولی میگه که تو پاکی، تو از سیاره دیگه ای اومدی و منصرف میشه. خب مار بهش میگه تو روی زمین انقدر ضعیفی که به حالت رحمم میاد. روزگاری اگه دلت خیلی هوای اخترک تو کرد، بیا من کمکت میکنم، من میتونم. شهریار کوچولو گفت آره تا تهش رو خوندم، اما راستی تو چرا همه حرفاتو به صورت معما در میاری؟ مار گفت حلال همه معماهام منم و هر دویشان خاموش شد. شهریار کوچولو کویر را از پاشنه در کرد و جز یک گل به هیچی برنخورد. یک گل 3 گل برگه، یک گل ناچیز. شهریار کوچولو گفت سلام. گل گفت سلام. شهریار کوچولو با ادب پرسید آدما کجان؟ گل روزگاری عبور کاروانی را دیده بود. این بود که گفت آدم ها؟ گمان کنم ازشون 6-7 باشه. سالها پیش دیدمشون. منتها خدا میدونه کجا میشه پیداشون کرد. باد این ور اون ور میبرتشون. نه این که ریشه ندارن، بیریشگی هم حسابی اسباب درد سرشون شده. شهریار کوچولو گفت خداحافظ. گل گفت خداحافظ. از کوه بلندی بالا رفت.
تنها کوه‌هایی که به عمرش دیده بود 3 آتشفشان‌های اخترک خودش بود که تا سر زانویش میرسید و از آن یکی که خاموش بود جای چارپایه استفاده میکرد. این بود که با خودش گفت از سر یک کوه به این بلندی میتوانم به یک نظر همه سیاره و همه آدم‌ها رو ببینم. اما جز نوک تیز صخره‌های نوک‌تیز چیزی ندید. همینجوری گفت سلام. تنین بهش جواب داد سلام سلام سلام. شهریار کوچولو گفت کی هستید شما؟ تنین بهش جواب داد کی هستید شما؟ کی هستید شما؟ کی هستید شما؟ گفت با من دوست بشید، من تنها. تنین بهش جواب داد من تک و تنها، تک و تنها، تک و تنها. اون وقت با خودش فکر کرد چه سیاره عجیبی، خشک و تیز و شور. این آدم‌هاش که یه ذره قوه تخیل ندارن، هرچی رو بشنون عیناً تکرار میکنن. تو اخترک خودم گلی داشتم که همیشه اول اون حرف میزد. اما سرانجام بعد از مدت‌ها راه رفتن از میان ریگ‌ها و صخره‌ها یه چیزی اون طرف استادیو افتاد، ولی ما ندیدش میگیریم و به ادامه قصه گوش میدیم. اما سرانجام بعد از مدت‌ها راه رفتن از میان ریگ‌ها و صخره‌ها و برگ‌ها به جاده‌ای برخورد و هر جاده‌ای یک راست می‌رود سراغ آدم‌ها. گفت سلام و مخاطبش گلستان پرگلی بود. گل‌ها گفتند سلام. شهریار کوچولو رفت تو بحرشون. همشون عین گل خودش بودن. حیرت زده ازشون پرسید شما کی هستی؟ گفتن ما گل سرخیم. آهی کشید و سخت احساس شوربختی کرد. گلش به اون گفته بود که از نوع اون تو تمام عالم فقط همون یکی هست و حالا 5000 تا گل همه مثل هم فقط توی یک گلستان. فکر کرد اگر گل من اینها را میدید بدجوری از رو میرفت. پشت سر هم بنا میکرد سرفه کردن. برای اینکه از هو شدن نجات پیدا کنه خودش رو به مردن میزد و من هم مجبور میشدم وانمود کنم به پرستاریش. وگرنه برای سرشکسته کردن من هم که شده بود راستی میمرد. و باز تو دلش گفت مرا باش که فقط با یک دانه گل خودم را دولتمند عالم خیال میکردم، در صورتی که آنچه که دارم فقط یک گل معمولی است. با آن گل و آن 3 آتشفشان که تا سر زانومند و شاید هم یکیشون تا ابد خاموش بمونه. شهریار چندان پرشوکتی به حساب نمیاد. رو سبزه ها دراز شد و حالا گریه نکن که کی گریه کن. آن وقت بود که سر و کله روباه پیدا شد. روباه گفت سلام. شهریار کوچولو برگشت اما کسی رو ندید. با وجود این با ادب تمام گفت سلام. صدا گفت من اینجام زیر درخت سیب. شهریار کوچولو گفت کی هستی؟ عجب خوشگلی. روباه گفت یک روباه هم من. شهریار کوچولو گفت بیا با من بازی کن، نمیدونی چقدر دلم گرفته. روباه گفت نمیتونم بات بازی کنم، هنوز اهلیم نکردند آخر. شهریار کوچولو آهی کشید و گفت معذرت میخوام. اما فکری کرد و پرسید اهلی کردن یعنی چه؟ روباه گفت تو اهل اینجا نیستی، به چی میگردی؟ شهریار کوچولو گفت پی آدما میگردم. نگفتی اهلی کردن یعنی چه؟ روباه گفت آدما تفنگ دارن، شکار میکنن، اینش اسباب دلخوریه، اما
مرغ و ماکیان هم پرورش میدن و خیرشون فقط همینه. تو پی مرغ میگردی؟ شهریار کوچولو گفت نه، پی دوست میگردم. اهلی کردن یعنی چه؟ روباه گفت یک چیزی است که پاک فراموش شده. معنیش ایجاد علاقه کردن است. ایجاد علاقه کردن؟ روباه گفت معلوم است. تو الان واسه من یه پسر بچه‌ای مثل 100,000 پسر بچه‌ای دیگر. نه من احتیاجی به تو دارم، نه تو احتیاجی به من داری. من هم واسه تو یک روباهم مثل 100,000 روباه دیگر. اما اگه منو اهلی کردی، هر دوتامون به هم احتیاج پیدا میکنیم. تو واسه من میان همه عالم موجود یگانه‌ای میشوی، من واسه تو. شهریار کوچولو گفت کم کم داره دستگیرم میشه. یک گلی هست که گمانم مرا اهلی کرده باشه. روباه گفت بعید نیست. رو این کره زمین 1000 جور چیز میشود دید. شهریار کوچولو گفت او نه، اون رو کره زمین نیست. روباه که انگار حسابی حیرت کرده بود گفت روی سیاره دیگه است؟ آره. اون سیاره شکارچی هم هست؟ نه. محشره. مرغ و ماکیان چطور؟ نه. روباه آه کشان گفت همیشه خدا یک پای بساط لنگ است. اما حرفش رو گرفت و گفت زندگی یک نواختی دارم. من مرغا رو شکار میکنم. آدما من. همه مرغا عین همن. همه آدما هم عین هم. این وضع یه خورده خلقمو تنگ کنه، اما اگه تو منو اهلی کنی انگار که زندگیمو چراغون کرده باشی. اون وقت صدای پایی را میشناسم که با هر صدای پای دیگر فرق میکنه. صدای پای دیگران مرا وادار میکند تو 7 سوراخ خایم بشم، اما صدای پای تو مثل نغمه‌ای مرا از سوراخم میکشد بیرون. تازه نگاه کن، اونجا اون گندمزار رو میبینی؟ برای من که نان بخور نیستم گندم چیز بیفایده است. پس گندمزار هم مرا به یاد چیزی نمیاندازد. اسباب تأسف است. اما تو موهات رنگ طلاست. پس وقتی اهلیم کردی محشر می شود. گندم که طلایی رنگ است مرا به یاد تو می اندازد و صدای باد را هم که تو گندمزار می پیچد دوست خواهم داشت. خاموش شد و مدت درازی شهریار کوچولو را نگاه کرد. آن وقت گفت اگه دلت میخواد منو اهلی کن. شهریار کوچولو جواب داد دلم که خیلی میخواد، اما وقت چندانی ندارم. باید برم دوستانی پیدا کنم و از کلی چیزها سر درآرم. روباه گفت آدم فقط از چیزهایی که اهلی کنه میتونه سر درآره. انسانهای دیگه برای سر درآوردن از چیزها وقت ندارن. همه چیزو همینجور حاضر و آماده از دکان میخرن، اما چون دکانی نیست که دوست معامله کنند آدمها ماندن بی دوست. تو اگر دوست میخوای خب منو اهلی کن. شهریار کوچولو پرسید راهش چیه؟ روباه جواب داد باید خیلی خیلی حوصله کنی. اولش یه خورده دورتر از من میگیری، اینجوری میان علفها مینشی. من زیر چشمی نگات میکنم و تو لام تا کام هیچی نمیگی، چون تقصیر همه سوء تفاهم‌ها زیر سر زبان است. عوضش میتونی هر روز یه خورده نزدیکتر بنشین. فردای آن روز دوباره شهریار کوچولو آمد. روباه گفت کاش سر همان ساعت دیروز آمده بودی. اگر مثلا سر ساعت 4 بعد از ظهر بیای، من از ساعت 3 تو دلم قنداب میشه و هرچه ساعت جلوتر بره بیشتر احساس شادی و خوشبختی میکنم.
ساعت 4 که شد دلم بنا می کند شور زدن. نگران شدن. آن وقت است که قدر خوشبختی را می فهمم. اما تو اگر وقت و بی وقت بیایی، من از کجا بدانم چه ساعتی باید دلم را برای دیدارت آماده کنم؟ هر چیزی برای خودش قاعده و قانونی دارد. شهریار کوچولو گفت: قاعده یعنی چه؟ روباه گفت: این هم از آن چیزهایی است که پاک از خاطره ها رفته. این همان چیزی است که باعث می شود فلان روز با باقی روزها، فلان ساعت با باقی ساعتها فرق کند. مثلا شکارچی ها میان خودشان رسمی دارند و آن این است که پنجشنبه ها را با دخترهای ده می روند رقص. پس پنجشنبه ها بره‌کشان من است. من برای خودم گردش کنان می روم تا دم موستان. حالا اگر شکارچی ها وقت و بی وقت می رقصیدند، همه روزها شبیه هم می شد و من بیچاره دیگر فرصت و فراغتی نداشتم. به این ترتیب شهریار کوچولو روباه را اهلی کرد. لحظه جدایی که نزدیک شد روباه گفت: آخ، نمیتونم جلوی اشکمو بگیرم. شهریار کوچولو گفت: تقصیر خودته، من که بدتو نمیخواستم، خودت خواستی اهلیت کنم. روباه گفت: همینطور است. شهریار کوچولو گفت: آخه اشکت داره سرازیر میشه. روباه گفت: همینطور است. پس این ماجرا فایده‌ای به حال تو نداشته. روباه گفت: چرا؟ واسه خاطر رنگ گندم. بعد گفت: برو یه بار دیگه گلا رو ببین تا بفهمی که گل خودت تو عالم تک. برگشتنا با هم ودا میکنی و من به عنوان هدیه رازی رو بهت میگم. شهریار کوچولو بار دیگر به تماشای گلها رفت و به آنها گفت: شما سر سوزنی به گل من نمیمانید و هنوز هیچی نیستید. نه کسی شما را اهلی کرده، نه شما کسی رو. درست همون جوری هستید که روباه من بود. روباهی بود مثل 100,000 روباه دیگر. او را دوست خودم کردم و حالا تو همه عالم تک است. گلا حسابی از رو رفتن. گلها حسابی از رو رفتن. شهریار کوچولو دوباره درآمد که خوشگلید اما خالی هستید. برایتان نمی شود مرد. گفتگو ندارد که گل مرا هم فلان رهگذر می بیند مثل شما. اما او به تنهایی از همه شما سر است. چون فقط اوست که من آبش دادم. چون فقط اوست که زیر حبابش گذاشتم. چون فقط اوست که با تجیج برایش حفاظ درست کردم. چون فقط اوست که حشراتش را کشتم. جز 2 تایی که میبایست شپره بشود. چون فقط اوست که پای گله گذاری ها یا خودنمایی ها و حتی گاهی پای بغ کردن و هیچی نگفتنهاش نشستم. چون او گل من است. و برگشت پیش روباه. گفت: خدا نگهدار. روباه گفت: خدا نگهدار. و اما رازی که گفتم خیلی ساده است. جز با دل هیچی را که چنان باید نمی شود. نهاد و گوهر را با چشم سر نمی بیند. شهریار کوچولو برای آنکه یادش بماند تکرار کرد: نهاد و گوهر را چشم سر نمی بیند. ارزش گل تو به قدر عمری است که به پایش صاف کرد. شهریار کوچولو برای آنکه یادش بماند تکرار کرد:
به قدر عمری است که بر پایش صاف کردم. روباه گفت انسان‌ها این حقیقت را فراموش کردند، اما تو نباید فراموش کنی. تو تا زنده ای نسبت به چیزی که اهلی کرده ای مسئولی. تو مسئول گلتی. شهریار کوچولو برای آنکه یادش بماند تکرار کرد من مسئول گلم. تا صفحه 59 خوانش کرد و من هر باری که این داستان رو میخونم به این قسمت که میرسم مثل روباه اشکم در میاد. امیدوارم که لذت برده باشید. اگر که حتما یکی دو جا من توپق زدم به بزرگی خودتون ببخشید و منو مثل دوست واقعی خودتون بدونید که کنارتون نشسته و داره براتون قصه میخونه. امشبم گذشت و بازم مهمونتون بودم. میبوسمتون تا ویدیوی بعدی. خدا نگهدار.